چطورید؟ آقا امروز اومدیم با یه ویدیو کول خیلی خفن و معرفی سریال کمیکی هستش که قبل از مرکتون حتما باید ببینید. قبل از که ویدیو رو شروع کنید چنل ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیو بعدی ما باخبر شید. اگر ویدیو نیست بزن برید. And you, official. خب رفقا، اولین سریالی که امون میخوایم بهتون نشون بدیم و معرفیش کنیم سریال لوسیفر مارنگستار هست. خب نه، در مرکوزیر هسته اسم سریال لوسیفره و من بخوام به صورت خلاصه به شما این داستان توضیح بدم. در واقع همون شیطانه که میدونید که تو جهنمه و برای خوشگذرونی میاد به زمین و لس آنجلس و بازیگرش هم تامدیسه. IMDb‌ش هم فکر میکنم 8.1 یا 8.2 باشه و یه سریال خیلی خفنه که میتونم بگم امسال پر بازدیدترین فیلم در فیلم که اشتباه شد سریال نتفلیکس است و واقعا این سریال خفنه. من تا آخرش دیدم، نیکانم تا آخرش دیده و خیلی خفنه. تزمینی بعد 6 فصله و 6 فصلش تموم شده. اندینگا خیلی بی نظیری داره و از بهترین فصله که من میتونم به تو پیشنهاد کنم فصل 5 هست، فصل 4 هست، 3 هم خیلی باده، 6 هم که دیگه اندینگشه، ولی فصل 1 و 2 هم خیلی خوبه و در هر صورت سریال بی نظیریه و من خیلی از این سریال خوش آمده و پیشنهاد میکنم که حتما این سریال رو ببینید. خب آقا اگه پیج این استگرام ما رو داشته باشید که آیدیش هم این زیر واسه میدارم حتما فالو بکنید. واقعا سریالی که الان میخوام بهش بپردازم بهتری سریال کمیکی از نظر من، سریال ارو و بین واقعا سوپرگرل و فلش و دردویل و پانیشر از نظر من خیلی بهتره. و خلاصه داستانشو بخوام براتون تعریف کنم. یه جوون میلیاردره که با پدرش با یه کشتی سفر میکنن و این کشتی غرق میشه و دیگه صحبت دیگه نمیتونن بکنن برای اینکه احتمال داره اسپویل بشه. سریال بی نظیریه، واقعا سریال اکشن و خفنیه و روت تومیتوزش فکر میکنم که 89% باشه و IMDb‌ش هم که 7.5 هستش و به خاطر این سریال یعنی ارو 3 تا سریال و 4-5 تا دیگه ساخته شد که اصلی ترینش که اسپیناپاش هستش فلش و سوپرگرل و لژند آف تومارو هست که حالا بتمن و بلک لایتی گوینم هست که حالا ما اونقع بهش اشاره نمی کنیم و ولی دیگر سریال اروبرس که اصلیش هم سریال ارو هست یه ترتیب خاصی داره و یه سایتی هست کل این ترتیب رو نوشته و من لینکش رو داخل دیسکریپشن میذارم. حتما این سریال رو ببینید که خیلی خفنه. آقا واسه سریال بعدی که قرار بهتون معرفی کنیم مثل دو تا سریال قبل گذیشه که براتون معرفی کردم از کمپانی دیسی سریال به نام دفلش. خب همونطور که میدونید اسپیناف سریال اروی که براتون معرفی کردم و اینکه خب از خود سریال ارو شروع میشه این اتفاق و بخوام به صورت خلاصه داستان بدون اسپویل براتون توضیح بدم، بریالن داخل آزمایشگاه کار میکنه و یه سائقه داخل کل شهر میزنه و سر این سائقه بهش میخوره و یه سری مواد شیمیایی هم روش میریزه که یه اتفاق خاصی میفته که من حالا علمش واسهتون نمیگم که اصلا اسپویل نشه و اسپیناف ارو است و خب خلاصه داستانش هم این بود. ادامه سریالش هم خیلی ادامه سریال خفنیه و هفت فصل اومده، فصل آخرش در دست تولیده و قراره که اومده فکر میکنم 2-3 ماه دیگه بیاد بیرون و خیلی سریال خفنیه و IMDb‌ش هم فکر میکنم 7-8 باشه. خیلی سریال خفنیه و به شدت گاده، جز مجموعه اروورس هم حساب میشه. حتما این سریال رو ببینید که واقعا عالیه. خب یکی سریالی که میخوایم معرفی کنیم از کمپانی مارول است به نام دردویل و سه فصل داره و فصل 4ش یه سری حرفایی است که میگن قراره تمدید شه ولی خب تا الان سریال تمام شده و من کاملی رو هم دیدم. سریال خیلی فوق‌العاده ایه و IMDb‌ش 8.6 روتن تومیتوزش هم 92% و خوراک مارول فناست. بخوام به صورت خلاصه داستان هم بگم که اسپویل نشه، مت مورداک بچگیش یه تصادفی میکنه با یه سری مواد شیمیایی روش ریخته میشه و چشاش دیگه کلا نابینا میشه ولی یه سری حسایی پیدا میکنه، مثلا حس شنواییشو یه جوری مثل اسپایدرمن میمونه و یا
یه جورایی آدم خیلی خفنیه و واقعا این سریال گاده و میتونم بگم که از بهترین سریال های مارویله و مینی سریالش مثل لوکی و واندا ویژن و یه سه فصلی هستش و فکر کنم هم 10-15 قسمت هم هر فصل داره. خیلی سریال توپیه، حتما ببینید. اونم من تا ته دیدم، سریال فوق‌العاده ایه. فقط سریال بعدی که قراره بهتون معرفی کنم نه از مارویله نه دیسی، ولی حالا به صورت کامل‌تر بخوام توضیح بدم، کمیکش واسه دیسی بوده ولی متاسفانه فروخته شده کمیکش و مال دیسی نیست و اصلا نه دیسی ساخته نه واندر وومن، سی دبلیو اچ پی هم نساختن و کلن اصلا مربوط به دیسی نیست این سریال خفن و متاسفانه از دستش داده کمپانی دیسی سریالو. خلاصه داستانم بخوام یه جوری بگم که اسپویل واسه نشه، اینجوریه که یه سری آدم هستن با قدرت خارق‌العاده و مثلا یکیشون مثل هوملندره که حتما اینو دیدید شما تو اینستا، مثل سوپرمن میمونه، از چشاش لیزر میزنه و خب پرواز میکنه اینجور حرفا و داخل شهر همه فکر میکنن که اینا آدم خوبی هن، ولی پشت پرده یه سری اتفاقات دیگه میفته و اصلا شبیه سوپرمن نیستن. و سریال واقعا توپیه، سه فصل اومده، نه اشتباه شد، دو فصل اومده، فصل سومش در حال ساخته و 5 ماه دیگه میاد. اونم من تا ته فعلا دیدم، خیلی سریال گادیه، حتما ببینید و خیلی ترنده داخل شبکه‌های مجازی، واقعا سریال خفنیه. خب آقا این سریالی که میخوام معرفی کنم یه جور مینی سریاله و 6 قسمته و امسال اومده، ولی خب ترکوند امسال و اسمش لوکیه و خب هواداره مارول دیگه میدونن این سریال همه دیدن، 6 قسمته و فکرم میکنم واسه فصل 2 تمدید شده باشه ولی امسال نمیاد. و اینکه ادامه اونجر اند گیمه و شما اگه اونجر اند گیم رو دیده باشید یه سری اتفاقاتی مثل سفر در زمان و اینجور اتفاقا میفته، بازگشت به گذشته و اونجور داستانا، و کسی که اونجر اند گیم رو دیدن اگه میخوان ادامه مارول رو بفهمن که چه اتفاقی افتاده با سریال لوکم ببینن. و سریال فوق‌العاده ایه، امسال ترکوند و کسایی که فن شدید مارول هستن و دنبال میکنن آینده و قبل و پس و هر اتفاقی که میفته تو مارول و این سریال رو با ببینن، من خودم کاملش رو دیدم، پیشنهاد میکنم که حتما ببینید این سریال رو. اینم از ویدیو ما بود و واقعا فکر میکنم که ویدیو به درد بخوری باشه واسه تون و معرفی سریال کمیکی بود و شما میتونید با لایک، کامنت و سابسکرایب بزرگترین حمایت رو از ما بکنید و برای ویدیو بعد بدرود.